درود به همه علاقه‌مندای دنیای کتاب و فیلم. خوش اومدین به یک ویدیوی دیگه. امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز با یه موضوع خیلی جذاب و البته داغ اینجا هستم. میدونم خیلیاتون عاشق فیلم‌های سینمایی هستین، ولی خبر دارین که کلی از این فیلم‌های عالی و محبوب که دیدیم و عاشقشون شدیم در واقع اقتباسی از کتابا بودن. امروز میخوام بهتون درباره چند تا از مهمترین کتاب‌هایی که فیلم شدن بگم و ببینیم که این کتاب‌ها چقدر داستانشون توی فیلم‌ها تغییر کرده. این اولین ویدیو از سری مجموعه اقتباس‌های سینمایی از آثار ادبیه. پس اگه به این موضوع علاقه‌مند هستین این ویدیو رو تا آخر ببینین و یادتون نره که چنل رو سابسکرایب کنین تا اولین کسی باشین که به محض آپلود ویدیو با خبر میشین. خب اولین کتاب ارباب حلقه هاست، نوشته تالکین. یکی از غول‌های دنیای فانتزی. هممون فیلم‌های پیتر جکسون رو دیدیم و خاطرات خیلی خوبی باهاش داریم. اون صحنه‌های عالی جنگی، گندالف با اون عصاش، فرودو با حلقه جادویی و کل شخصیت‌های جذاب دیگه. اما اگه فقط فیلم رو دیدیم باید بهتون بگم که کتابش یه دنیای دیگه است. تالکین یک جهان منحصر به فرد ساخته، پر از تاریخ، فرهنگ، زبان و اصلا چیزایی که توی فیلم بهشون اشاره نشده یا خیلی کوتاه بودن. اگر عاشق فانتزی و داستان‌های پیچیده هستین حتما این کتابو بخونید. قول میدم که هیچ وقت از ذهنتون دنیای بی‌نظیر تالکین پاک نشه. مورد دوم، حالا نوبتی هم باشه، نوبت هری پاتره. فکر کنم همه حداقل یه بار فیلم‌های هری پاتر رو دیدن و خاطرات کودکیشون رقم خورده شده با این فیلم. مدرسه هاگوارتس، جادوها، پروفسور اسنیپ و اون دنیای بی‌نظیر جادوگری. ولی اگه فکر میکنین فقط با دیدن فیلم ها همه داستان هری رو میدونین سخت‌تر اشتباهی. کتابش کلی جزئیات بیشتر داره، مخصوصا توی کتاب آخر که یه سری از اتفاقا و شخصیت ها توی فیلم نادیده گرفته شده. اگه میخواین یه بار دیگه تو دنیای هری غرق بشین و داستان رو کامل‌تر بفهمید حتما برید سراغ کتاب ها که واقعا قلم جی.کی. رولینگ بی‌نظیره. مورد سوم، خب حالا بریم سراغ بازی تاج و تخت. آره میدونم فصل آخر سریالش هممون رو شوکه کرد، ولی بذارین یه چیزی رو بگم که اگه کتابا رو بخونین خیلی چیزا براتون واضح‌تر و جالب‌تر میشه. کتابای مارتین پر از جزئیاته، شخصیت‌های بیشتر و البته یه دنیای خیلی خیلی وسیع‌تره. خیلی از اتفاقایی که تو سریال نادیده گرفته شدن یا سرسری ازشون گذشتن توی کتاب بهترین شکل بیان شدن. اگه دنبال یه داستان عمیق‌تر و دقیق‌تر از دنیای وستروس هستین سری به کتابا بزنین. البته اینم بگم که شاید تو کتاب آخر که هنوز منتشر نشده مارتین هممون رو غافلگیر کنه و یه پایان خیلی بهتر برای داستانش در نظر بگیره. مورد بعدی بریم سراغ یک شاهکار دیگه به نام بینوایان. ممکنه خیلی از شما فیلم ها یا موزیکال این داستان رو دیده باشین، ولی این فقط نوک کوه یخ این شاهکاره. کتاب ویکتور هوگو یه دریای عمیق از عشق، نفرت، ظلم، عدالت و انقلاب توی فرانسه قرن 19 همه. شخصیت های مثل ژان والژان، ژاور هر کدوم با یه دنیای پیچیده و یه داستان پر از رنج و امید ساخته شدن. فیلم ها و موزیکال ها فوق العاده‌ن، اما اگه دنبال اون عمق واقعی داستان هستین کتاب بینوایان یه تجربه فراموش نشدنی براتونه. مورد بعدی شاید باورتون نشه، باید بریم یه بخونیم. اقتباس بعدی. حالا میرسیم به کشتن مرغ مقلد. این فیلم کلاسیک بر اساس رمان محبوب هارپر لی ساخته شده و از اون داستانایی که هم فیلم هم کتابش یه شاهکاره. این کتاب داستانی پر از عدالت، نجات پرستی و اخلاقه که توی آمریکای دهه 30 اتفاق میفته. اگر از فیلم خوشتون اومده و هنوز کتاب رو نخوندین یه فرصت طلایی رو از دست دادین. کتاب خیلی دقیق‌تر و عمیق‌تر به مسائل اجتماعی میپردازه و از اون داستانایی که بعد از خوندنش کلی به فکر فرو میرین. مورد جالب بعدی
بریم سراغ یه داستان گرم و دوست داشتنی. مردی به نام اوه. شاید فیلمش رو دیده باشین. داستان یه پیرمرد بدخلقه که به مرور زمان با آدمای اطرافش و داستانهای زندگیشون ارتباط برقرار میکنه. این فیلم بر اساس کتابی از فردریک بکمن ساخته شده و کتابش پر از حس و حال خوبه. اگه دنبال یه کتابی هستید که هم بخندین، هم بغض کنین و هم حس خوبی بگیرین، این کتاب دقیقا همون چیزیه که نیاز دارین، چون احساسات انسانیتون رو لمس میکنه. و مورد بسیار جالب آخری که امروز توی این ویدیو بهش اشاره میکنیم که اصلا نمیشه نادیدش گرفت، باشگاه مشتنیه. این فیلم که دیگه نیازی به معرفی نداره، ولی میدونستین که کتابش حتی از فیلم هم دیوونه تر و تاریک تره. چاک پلانیک اینجا با یه داستانی از شورش علیه سیستم و هویت فردی کلی سوال تو ذهن ما ایجاد میکنه. اگه عاشق فیلم بودین، کتابش یه تجربه خیلی عجیب و جذاب‌تره که باید بخونین. ولی یادمون نره قانون اول باشگاه مشتنی اینه که خودتون میدونین، حرفی ازش نزنین. خب دوستان، اینم از اولین قسمت از مهمترین کتاب‌هایی که فیلم شدن. از دنیای فانتزی تا داستان‌های تاریخی و اجتماعی، این کتاب‌ها هم تو سینما درخشیدن و هم توی دنیای ادبیات موندگار شدن. اگه هنوز کتاب این داستان‌ها رو نخوندین، پیشنهاد میکنم هر چه زودتر بری سراغشون، چون هر کدوم یه تجربه خاصه. حتما توی کامنت ها بهم بگید کدوم یک از این کتاب ها رو خوندید یا فیلم ها رو تماشا کردید و کدوم ها رو بیشتر دوست دارید. و اگه ویدیو رو دوست دارید لطفا برای دوستانتون بفرستین، لایک کنین و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، فعلا بدرود.